در هفته گذشته پادشاه کانادا از انگلستان سفر کردند، 2 روز اومدن کانادا و مجلس کانادا رو افتتاح کردند. کلی از بزرگان و سران و نخست وزیران قدیم و مادراشون و اینا در مراسم شرکت داشتن که میخوایم یه نگاهی به حاشیه مراسم افتتاحیه مجلس بکنیم، مخصوصا دیدار خانم مارگرت ترودو، مادر آقای جاستین ترودو، با پادشاه چارلز. پس بریم مکس ماندی این هفته رو با هم دیگه ببینیم. مکس ماندی 2 جون 2025. در هفته گذشته بله پادشاه کانادا از انگلستان سفر کردن، 2 روزه اومدن و یه خطابه ای رو از تخت سلطنت در مجلس کانادا ارائه کردن. 1 ساعتی بود، خیلی جالب بود، هم به زبان انگلیسی بود هم به زبان فرانسه که من تعجب کردم. ماشاءالله پادشاه چارلز فرانسه‌ش هم خوبه، یه خوردم فرانسه گفت، ولی متن این رو که وقتی نگاه کردم متوجه شدم که تقریبا تمام همون حرفایی که آقای مارک کارنی در دوران انتخاباتش زد، یعنی انگار همون حرفا رو کپی پیست کرده بودن، پرینت کرده بودن، داده بودن دست پادشاه چارلز. یعنی کلا پادشاه انگلستان و تمام تیمشون یه زحمت نکشیده بودن خودشون 2 خط متن بنویسن بیان بگن. همه این چیزا رو فکر میکنم که آقای کارنی نوشته بود و داده بود دستشون، از لغت‌ها، از زبان و لحن نوشتار و لغاتی که استفاده شده بود دقیقاً فتوکپی همون چیزایی بود که آقای کارنی در دوران مبارزات انتخاباتی داشت میگفت. مثلا پادشاه چارلز مثلا در مورد جی اس تی مثلا چی میدونه، مثلا جی اس تی خونه ها تا $1 میلیون رو کات میکنه دولت، اینا کاملا معلوم بود که نوشته شده داده دست پادشاه و پادشاه هم به سبک سمبولیک این رو ارائه کرد. Many Canadians are struggling to get ahead. The government is responding, reducing middle class taxes and saving 2 income families up to $840 a year. It will cut the GST on homes at or under $1 million for first-time home buyers, delivering savings of up to $50,000. And it will lower the GST on homes between $1 million and $1.5 million. پادشاه قراره در سیاست دخالت نکنه، ولی پیغام هایی که داد تو این صحبت هایی بود که کانادا یک کشور مستقله و مستقل خواهد بود و اینه که یک پیام سیاسی بود با آقای ترامپ در حقیقت همسایه جنوبی ما، که ایشون بفهمه که اینجا صاحب داره و همچین بی صاحب هم نیست که ایالت 51 بشه. ولی حاشیه مراسم خیلی جالبتر از خودش بود. تو حاشیه مراسم آقای جاستین ترودو با خانم والده خانم مارگارت ترودو اومده بودن اونجا. جدا از اینکه آقای ترودو چی پوشیده بود، یه جفت کفش آدیداس $150 با کت جواب پوشیده بود، اومده بود برای سخنرانی پادشاه که خیلی عجیب بود. Some are saying that the brightly colored sneakers were quote disrespectful. So were those shoes not fit for a king? What do you think? یعنی ما اگه این کارو 20 سال پیش تو ایران میکردیم، مثلا قرار بود یه جلسه رسمی داشته باشیم با یه شرکتی، اگه قرار بود کفش آدیداس بپوشیم بریم اونجا، من یادم رئیس ما بلافاصله ما رو اخراج میکرد که این چه وضع این چه لباسی پوشیدی. هنوزم که هنوزه بالاخره در دیدارهای رسمی همه پروتکل رسمی رو رعایت میکنن و کفش آدیداس 3 خط $150 به نظر قیمتش مهم نیست، ولی اینکه کفش کتونی بپوشی بیای مراسم افتتاحیه مجلس و پادشاه، نمیدونم چیه دیگه. خلاصه یه چیز جالبی بود که تمام رسانه ها رو توجهش به خودش جلب کرد. به اضافه موهای آقای ترودو بود که انگار از تخت اومده بود بیرون، همونجوری اومده بود برای صحبت ها. حالا جدا از این صحبت ها، ایشون با خانم والده تشریف آورده بودن، این خانم مارگرت ترودو، و خانم مارگرت ترودو تا پادشاه چارلز رو دید، من فکر کنم یک چیزی در ذهن ایشون جرقه زد، یک شعری که با هم دیگه نگاش میکنیم. داغ یک عشق قدیم و اومدی تازه کردی، شهر خاموش دلم رو تو برآوازه کردی. در حدی رابطه خانم مارگرت ترودو با آقای پرنس چارلز نزدیک بوده که ایشون در یکی از مصاحبه‌هاش میگه we are buddies، یعنی مثلا رفیق خیلی صمیمی هستیم. به قول معروف یه سری میگن که حتی آقای جاستین ترودو پرنس چارلز رو دایی صدا میکرده. چطوری دایی جان؟ الحمدلله. مامان خانمی چطورن؟ خوبن؟
بد نیست خیلی خدا ممنون. شاد، واقعا مادر خوبی داری. لا جدا لا. میگم بهت دایی، قدرشو بدون. بسیار آدم خوب، پاک، تمیز. و در نتیجه پادشاه چارلز رو گرفت، یه چپ یه راست ماچش کرد به سبک فرانسوی. And beside her is Margaret Trudeau, who's accompanying her son, the former Prime Minister Justin Trudeau, who knows, of course, the King well. Oh, there you see. Big embrace from Margaret Trudeau. And on the left of your screen, the traditional part of the ceremony, where the usher of the Black Rod is being allowed into the House of Commons, on the floor of the House of Commons, as the messenger of the sovereign here. به هر صورت داستان پادشاه چارلز و خانم مارگرت ترودو به خیلی قدیم برمیگرده. من در مورد آقای ترودو خیلی نقد و انتقاد کردم وقتی که ایشون در مقام نخست وزیری بودن و همیشه نقدهای سیاسی کردیم. هیچ وقت دوست نداشتم کسی پرسونال اتک داشته باشیم به ایشون، چون اصلا دوست ندارم که پرسونال اتک رو جایز نمیدونم در مباحث سیاسی. ولی ایشون دیگه الان نخست وزیر نیستن و اتفاقاتی که میخوام براتون تعریف کنم اتفاقاتی که بخشی از تاریخ کاناداست. اصلا به دور از مسائل سیاسی میخوایم یک بخش جالبی از اخبار زرد در زمان 50 سال پیش کانادا رو با همدیگه مرور کنیم، ببینیم که جایگاه خانم مارگرت ترودو به عنوان همسر نخست وزیر در دهه 70 میلادی و پرنس چارلز که اون زمان پادشاه نبودن، پسر ملکه بودن و ملکه در حقیقت در رأس سلطنت بود، چی هستش. قبل از اینکه سراغ این داستان بریم یه بک‌گراند دیگه‌ای باید بزنیم که خانم مارگرت ترودو کیه و آقای پیر الیوت ترودو شوهر سابقشون که نخست وزیر کانادا بودن که هستن. آقای پیر الیوت ترودو در دهه 40 سالگیش بسیار آدم معروفی بود، سیاستمدار معروفی بود، خیلی ورزشکار بود، شناگر بود، اسکیباز بود و یه جورایی به قول معروف در بین زنان هالیوود قدیما میگفتن سوکسه داشتش، خیلی اونجا فعال بود در هالیوود و طوری که اخبار و مجله ها به عنوان پلی بوی بهش میگفتن که لقب پلی بوی رو بهش داده بودن. به هر صورت ایشون در سن 51 سالگی در یکی از فکر میکنم در جزایر هایتی بوده یا یه جایی در بالاخره یکی از جزایر امریکای جنوبی که رفته بود برای تفریح با یک دختر خانم 20 ساله‌ای آشنا میشه، خانم مارگرت سنکلر که بعدها میشه خانم مارگرت ترودو. یعنی ایشون در سن 49 سالگی خانم در حد سن 20-21 سالگی رو داشته دیت میکرده قبل از اینکه نخست وزیر بشه. بعد که نخست وزیر میشه بلافاصله اعلام میکنه که با این خانم داره ازدواج میکنه. اختلاف سنی اینا 29 سالشونه، 29 ساله و خانم مارگرت ترودو در سن 22 سالگی میشه فرست لیدی کانادا و شوهرش هم که نخست وزیر بسیار محبوب در اون موقع، اینا میان و شوهرش و خودش میشن نخست وزیر و همسر نخست وزیر فرست لیدی کانادا. بعد از این ازدواج خانم مارگرت ترودو خیلی آدم هایپری بوده. در سن خب یه دختر 22 ساله بکن دختر زن نخست وزیر شده، نخست وزیری که بسیار آدم باهوشیه، بسیار آدم پاپولاریه توی مملکت و ایشون اصلا در یعنی خانم مارگرت ترودو اصلا در چارچوب پروتکل ها نمی گنجه. به صورتی که خودش تعریف میکنه در یکی از مصاحبه‌ها، من تمام این چیزی که دارم میگم با سند و مدرک میگم، با مصاحبه‌های خودشون میگم، به غیر از شوخی که ما بهشون کردیم، به عنوان یکی از یه بخشی از تاریخ کانادا دارم اینا رو میگم، هیچ نظر قضاوتی نداریم. خودش میگه که ملکه الیزابت با پرنس چارلز اومده بودن کانادا دیدن ما و ما یه دونه شام داشتیم و این شام خب یه پروتکل‌های رسمی داره و منم اصلا تو پروتکل‌ها جا نمی‌شدم. اینه که شروع کردم سرش با پرنس چارلز گفتن و خنده و اینا، انقدر داستان خنده و به قول معروف به اینجا کشید که ملکه الیزابت به پرنس چارلز تذکر داد که اینجا شام رسمیه، شما یه خورده بیشتر رعایت کنین بعضی اوضاع رو. و من کارم فقط پروتکل به هم زدن بود. بعد صورت در زمانی که ایشون همسر نخست وزیر کانادا بودن، خب خیلی چیز بودن دیگه، روابط دیگه ای داشتن خارج از ازدواج که خودشون هم در مصاحبهشون میگن که من به شوهرم خیلی وفادار نه. اتفاقاتی که در دوره‌ای که ایشون همسر آقای ترودو بوده میشه گفتش که ایشون یه بار اصلا کلا آقای ترودو و بچه‌ها رو ول میکنه، چون خیلی علاقه‌مند به موزیک گروه رولینگ استونز بوده، میک جگر،
ول میکنه و چندین روز میره با گروه رولینگ استونز. اونا توی تورنتو کنسرت داشتن، اومده بودن اونجا، تو هتل میره اونجا، اصلا تو هتل اینا میمونه. شایعاتی هست که رابطه داشته با گیتاریست گروه رولینگ استونز که خودش تو کتابش میگه نه، ولی گیتاریست گروه رولینگ استونز توی کتابش میگه که در خاطراتش میگه که بله رابطه ای بوده. بر صورت از کسای معروفی که ایشون خودش تو مصاحبه‌هاشون میگه من رابطه داشتم، یکیشون آقای جک نیکلسونه، هنرپیشه معروف هالیوود، آقای اندی وارهال، هنرپیشه نقاش معروف امریکایی، و کسان دیگه هم هستن تو لیست که توی مصاحبهش میبینیم که ازش سوال میکنن و میگن. در مورد آقای پرنس چارلز هم که ازش میپرسن میگه که ما فقط خیلی با همدیگه دوست صمیمی بودیم. تو 2 مصاحبه من دیدم، احتمالاً بیشتر هم بوده که ازش میپرسن در مورد پرنس چارلز که رابطتون چجوریه. توی مصاحبه میگه وی آر بادیز، یعنی خیلی رفیقای صمیمی هستیم و ما فقط هیچ وقت با هم دیگه تنها نبودیم، فقط یه بار پشت منیو غذا با هم دیگه تنها شدیم چند. حالا اون پشت منیو چه گذشت رو نمیدونم، به هر صورت خود ایشون توی مصاحبهش میگه. به هر صورت ایشون بعدها شوهر رو ول میکنه، یعنی شوهر نخست وزیر مستقر مملکت رو ول میکنه با 3 بچه. 3 ایشون 3 بچه داره. بچه بزرگش جاستینه، بچه دوم که متولد 1971، بچه دومش الکساندر متولد 1973 و پسر سوم که میچ هست اگه اشتباه نکنم اسمش، متولد 1975. در صورت ایشون ول میکنه آقای نخست وزیر رو با 3 بچه و از زندگی میاد بیرون. توی این فاصله ایشون میره امریکا، توی نیویورک یک کلابی بوده به نام استودیو 54، استودیو 54 که پاتوق آدمای پولدار و معروف بوده. مثلا اندی وارهول میرفته اونجا و آدمای خیلی دیگه میرفته و ایشون هم میرفته اونجا و همیشه در حال رقص و اینا بوده. خودش میگه که تا وقتی که ایدز نیومده بود اون کلاب خیلی کلاب خوبی بود، بعدن که ایدز اومد این داستان‌ها تعطیل شد توی اون کلاب. حالا چه اتفاقاتی اون کلاب میفته من دیگه نمیدونم دیتیلش چی بوده. برای صورت ایشون تو صحبتاش خیلی اشاره داره که توی خاطراتش که خیلی کلاب 54 خیلی جای جالبی بود و من خیلی اونجا کیف میکردم. خلاصه میرفته 2 هفته نیویورک میمونده، 2 هفته میومده به بچه‌ها سر میزده و بچه‌ها رو نگهداری میکرده. اما در مورد اینکه رابطه ایشون با فیدل کاسترو چجوری بوده، یه سری شایعاتی هست که حتی آقای ترامپ هم گفتش که میگن که آقای جاستین ترودو پسر فیدل کاستروه. He's turned very liberal, actually. They say he's the son of Fidel Castro, and could be. I mean, anything's possible in this world, you know? You're going to learn as you get older. You've seen a lot already for your age. Per age, I would say. Per year spent, you've seen as much as anybody. But Justin Trudeau is, I get along with him very well, actually, but he seems to be going very progressive, and the people of Canada are not liking it. I mean, if they had a good conservative person, which maybe they do, maybe they don't, I don't know. But somebody that's a strong conservative would win in Canada. Canada is very unhappy about the way they've been treated as people. جزیره بودن. پدر ایشون یعنی پدر آقای پیر الی ترودو رابطه خیلی خوبی با فیدل کاسترو داشته و این شایعاتی که میگن که ایشون پسر فیدل کاسترو درست نیستش، برای اینکه آقای ترودو 1971 به دنیا اومده، در صورتی که آقای پیر الی ترودو برای اولین بار 1976، یعنی وقتی که جاستین 5 سالش بوده اینا میرن کوبا رو میبینن. رابطه خیلی خوبی با فیدل کاسترو داشتن. خود خانم مارگرت ترودو خیلی آقای فیدل کاسترو رو دوست داشته و توی مصاحبه‌هاش میگه که این آدم خیلی کاریزماتیک بود، انقدر کاریزماتیک بود که کاریزما از گوشاش میزد بیرون و میگفت که منم خیلی دوست داشت و مثلا یک جایی یه قراری بود که اینها یعنی آقای فیدل کاسترو و آقای پیر الی ترودو به عنوان سران 2 کشور برن تو یک جزیره‌ای که نه کامیونیکیشن هست نه وسایل ارتباطی هست، بشینن یه سری صحبت‌های سری بکنن و اونجا به من گفتن که تو نمیتونی بیای برای اینکه قرار نیست که همسر مثلا نخست وزیر بیاد اونجا. میگفت من خیلی ناراحت شدم که اینا چرا منو نمیبرن و اینا، که فیدل اومد به من گفتش که تو مگه عکاسی بلد نیستی؟ گفتم آره. گفت ما یه عکاس لازم داریم اونجا، تو باید عکاس ما باشی. که من رو با خودشون بردن، یک جزیره بود اونجا، رفتن ماهیگیری کردن فیدلو
پیر با هم دیگه و اونجا باربیکیو کردن و کلی نشستن صحبت کردن. منم توی در حقیقت اون داستان که اینا با هم دیگه رفتن تو I wasn't going to be allowed to go because they felt it was very Pierre and Castro were going to go up to have some private talks for a night at a sort of unknown destination, and it was very rough. It was sort of a radar military camp and on the sea, and I wasn't going to be allowed to go. Instead, I was going to go and see a Canadian ballet in Havana. Well, I can see lots of Canadian ballets in Canada, and so but the Canadians said just no way, that the baby and I would be an inconvenience. It was there was no place for us, and so at lunchtime, Premier Castro turned to me and he said, "Why aren't you coming?" And I said, "Well, the Canadians won't let me." He said, "Aren't you a photographer?" I said, "They think I'll be in the way, that I have no function. Aren't you a photographer?" I said, "Mm-hmm." He said, "Well, then we're not having any press up there. You come and take pictures. You got working." And when I got up there, they had a bedroom for Mish with every single bit of layette, equipment, and bed, nanny, the whole thing. And we had the most extraordinary evening. Pierre went out with him, and they spearfished and caught the whole dinner in the sea, and they cooked it on the barbecue. There was no electricity. They sort of hooked up a generator, and we had a discussion at a table where everyone was included, our policeman, the nanny, the cook, everyone sat around this table. Mind you, there was the advantage that Pierre spoke Spanish, so that they were arguing in Spanish, and it was just about 3 weeks before it became publicly known that the Cubans were as guerrillas in Angola, and so there was a tremendous argument between them about this, and it was a very intense, lovely evening, به هر صورت این که شایعاتی هستش که آقای ترودو پسر فیدل کاسترو شایعات درستی نیست، پرسونال اتک فکر نمی‌کنم چیزی باشه، ولی تمام صحبتایی که من کردم با مدارکی هستش که ویدیوهاشو تیکه تیکه دارم براتون میذارم. نمیدونم کدوم از این ویدیوها کپی رایت استرایک بگیره، حتی شاید اصلا کل ویدیومون رو بیارم پایین، نمیدونم دیگه. سعی کنیم ویدیو رو سریعتر نگاه کنیم، به دوستاتون بفرستین که ببینن. خانم مارگارت ترودو بعدها با بیماری بایپولار در حقیقت دو قطبی دیاگنوز میشه و خودش در بیمارستان بستری میشه برای مدت‌ها. بعداً یعنی الان که هستن ایشون یکی چندین ساله که کسی هستن که صدای بیماری‌های روانی هستن، میان صحبت میکنن در مورد بیماری روانی، مخصوصا بایپولار. 5 تا کتاب نوشتن تو عمرشون. کتاب اول در مورد خاطرات دورانیه که با نخست وزیر بودن، کتاب دوم در مورد خاطرات دوران بعد از طلاقشون با نخست وزیره و کتاب‌های بعدیشون هم در مورد جنگ و جدال با بیماری بایپولاریشون هستن. به هر صورت برای که به عنوان کسی که 2 خط بعضی وقتا می‌نویسه، متن تهیه میکنه، می‌نویسه، واقعا من تحسین میکنم ایشون رو که بالاخره 5 تا کتاب نوشتن، 5 تا کتاب پرفروش نوشتن و به هر صورت همسر یک نخست وزیر کانادا بودن و مادر نخست وزیر دیگه کانادا بودن. حالا کار نداریم که این اتفاقاتی که افتاد چقدر ضربه زد به پدر آقای ترودو در انتخابات، که یکی از صحبتایی که میکنن میگن که به خاطر ایشون آقای ترودو در انتخابات آخر باخت به رقیبش و محبوبیت ایشون از دست رفت به خاطر همسرشون. حتی روزی که آقای پیر الیوت ترودو توی انتخابات باخت، عکس ایشون از توی استودیو 54 اومد بیرون که داشت میرقصید اونجا. یعنی همون شبی که باختن ایشون توی استودیو 54 توی نیویورک مشغول رقص بوده. به هر صورت از خانواده آقای ترودو بگذریم. این داستان خیلی زیاده، خیلی برنامه مفصلی میخواد، ولی من فقط خواستم که یه اشاره کنم به این داستان تاریخی که بالاخره این 2 نفر بعد از سالها همدیگر رو دیدن و نکته جالبی بود برای من اینه که اگه این سبک برنامه رو دوست دارین و سابسکرایبر چنل ما نیستین، من مهرام ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس از تورنتو کانادا و مورگیج ایجنتس از Ultimate Mortgage and Finance Solutions از تورنتو کانادا. این سبک برنامه رو میسازیم. اسپانسر این برنامه خودم هستم، کار تحقیقاتیش رو خودم میکنم، مسئولیت تمام برنامه دست خودم هست. اگر اشتباهی چیزی توش هست میتونید با خود من تماس بگیرید. 416 880 6834. اگر هم در مورد خرید و فروش مسکن یا اجاره یا وام مسکن سوالی داشتین و فرصت زنگ زدن ندارین، میتونید برین تو وبسایت meetmax.ca. سر ساعتی که خودتون دوست دارین و فرصت دارید میتونید 1 ساعت مشاوره رایگان
به صورت حضوری یا به صورت آنلاین با من بوک کنید. به هر صورت اینها بخشی از تاریخ کانادا بود که براتون صحبت کردم و قصدمون اصلا حمله به آقای ترودو یا خانواده ایشون نیستش و فقط قسمتی از تاریخ کانادا بود که در رسانه ها در اون زمان چاپ شده، مادر ایشون مصاحبه کرده و همچنین که گفتم تمام مدارکش موجوده و هیچ قصد قضاوتی رو نداریم و خواهش میکنم که لطفاً قضاوت نکنید، کامنت بد نذارین، چون هر کامنتی که توهین‌آمیز باشه یا نژاد پرستانه باشه یا حرفای مستحچن توش باشه ما متاسفانه نمیتونیم منتشر کنیم و خود یوتیوب اینا حذف میکنه. اینه که با هم دیگه بریم بخش دوم برنامه رو ببینیم. خب در قسمت دوم برنامه که طبق معمول در مورد مسکن و مورگیج میخوایم صحبت کنیم، اول میخوایم بریم یک تور از این خونه زیبایی که من توش نشستم و دارم برنامه اجرا میکنم بهتون بدیم که دیگه من انقدر خسته شدم از افسانه خواستم که کمکمون کنه یه تور اینجا بهمون بده. یادتون باشه افسانه اصغری همکار و شریک من هستش که 15 سال با هم دیگه داریم کار میکنیم و یکی از اسپانسرهای برنامه هستش، یعنی 50% بار مالی تمام این تشکیلات پروداکشن رو دوش افسانه هست که بهمون کمک میکنه تو این داستان و کلاینت‌ها رو کمک میکنه. اینه که بریم با افسانه یه توری از این خونه ببینیم، بیایم در مورد GST کات یعنی مالیات هایی که دولت از خونه های نوساز از خریداران بار اول دیگه نخواهد گرفت صحبت کنیم. سلام دوستای عزیز، امروز اومدیم لیستینگ جدیدمون رو توی ریچموند هیل در یکی از مناطق بسیار خوب ریچموند هیل که مدرسه های خیلی خوب داره، به همه جا نزدیکه، به مرکز خرید، اتوبان، از همه مهمتر گوترین به فاصله چند قدمی اینجاست. یکی از خصوصیات بسیار مهم این خونه این هستش که این یک بیسمنت آپارتمان 3 خوابه لیگال داره، یعنی اینکه در شروع کار به شما کمک میکنه که $25800 به درآمد شما اضافه بشه و این به شما کمک میکنه که بتونید راحت‌تر مورگیج بگیرید. حالا بریم با هم توی خونه رو ببینیم. خب حالا بریم با هم توی خونه رو ببینیم. این خونه امسال بازسازی شده، کفش تمام خونه رنگ شده. آشپزخونه 1-2 سال پیش رنوویت شده بود و از همه مهمتر هر کی این خونه رو میخواد محرمم باهاش میاد دیگه. مکس مانده. همینطور که میبینید آشپزخونه با یخچال فرنچ دور داریم، استینلس اپلاینسز داریم و آشپزخونهش به اندازه کافی بزرگ هست که بتونید یه میز کوچیک هم اینجا بذارید به عنوان ایتینگ کیچن میتونید ازش استفاده کنید. تایلا عوض شده، تمام فلور خونه عوض شده و پنجره با ویندوی به این زیبایی که کلی نور به خونه شما میده. خب حالا بریم اول داینینگش رو ببینیم که خیلی داینینگ روم سایز خوب داره. ما میز 6 نفره گذاشتیم که به راحتی میشه میز 8 نفره هم توش گذاشت. پشت شهاب مستر بدروم هست که دوباره یه پیکچر ویندوی خیلی قشنگ داره که در واقع بکیارد رو میبینید. یه واکینگ کلازت داره، که برای خونه های اینجا داشتن واکینگ کلازت خیلی نورمال، خیلی عادی نیست، ولی anyway این کمک میکنه که حتی اگر کسی بخواد یه دونه باتروم اضافه به این خونه بزنه اینجا رو این امکان رو بهش میده. اتاق دوم رو داریم که میتونه اتاق بچه باشه، میتونه آفیس باشه که راه داره به بکیارد. دوباره یه پنجره بزرگ داره، میرور کلازت. و اتاق سوممون که اومدیم در واقع لاندری طبقه دوم رو گذاشتیم اینجا. اینم که باتروم سرویس بهداشتی طبقه اولمون هست، 4 پیسه و همش بازسازی شده. بیسمنت رو نمیتونم بهتون نشون بدم چون مستاجر داره، یه مستاجر بسیار نازنین که هر صابخونه‌ای دلش میخواد این خانواده رو داشته باشن. لینک 3D شو میذارم این پایین که خواستید برید از اون تو نگاه کنید. خب اگه از این خونه خوشتون اومده و اطلاعات بیشتری از این خونه میخواین میتونید با افسانه تماس بگیرید. 416 999 95 92 از این شماره رونتر دنیا وجود نداره. به منم میتونید تکست بدین و یا زنگ بزنید، مسئله نیستش. اینه که میریم بخش دوم ببینیم که دولت محترم بعد از اینکه مجلس باز شد جزو اولین قوانینی که رد کردن چی بود. اولین قانونی که گذاشتن این بود که GST یعنی مالیات 5% که دولت فدرال روی خونه‌های جدید میذاشت رو دولت داره حذف میکنه.
اونایی که خیلی قدیم تو کانادا بودن یادشونه که ما 2 تا مالیات داشتیم. به جای HST که امروز شما میدید روی قبضا هرچی میخرین 13%، 2 تا مالیات بود. یه دونه GST بود، یه دونه PST بود، مالیات استانی بود، یکیش 8% بود، یکیش 7% که مجموع 15% بود. بعداً اومدن اینا رو یکی کردن، 13% اسمشو گذاشتن HST. در نتیجه اون GST بخشی از اون HST هست در حقیقت. اون 5% و دولت فدرال میگه آقا تا سقف $1,000,000 اگر کسی خونه نوساز داره میگیره که قراردادش رو با بیلدر تاریخ امضای قراردادش از 27 می تازه تر باشه، بعدتر باشه، اینها رو ما دیگه ازشون GST نمیگیریم. یعنی شماهایی که خونه خریدین قبلا امضا کردین شما باید بدین، اصلا تو اون حرفی نیستش. هر کی که از این به بعد امضا کنه قرارداد با بیلدر اون 5% رو نخواهد داد تا سقف $1,000,000. یعنی اگه خونه $500,000 می‌خریم $25,000 میشه، اگه خونه $1,000,000 می‌خریم $50,000 میشه. بعدش گفتن آقا سقف 1,000,000 تا 1,500,000 هم به صورت پله‌ای میتونیم بهشون تخفیف بدیم. مثلا یه آدمی که 1,250 داره خونه می‌خره $25,000 HST میده. این دیتیلش و قوانینش به زودی بیرون خواهد اومد، ولی کلاً گایدلاین‌های کلیش اینه که از 27 می 2025 به بعد قرارداد باید امضا بشه با بیلدر و یه سری هم به خونه‌های کوآپ هستش که خونه‌های کوآپ خیلی محبوب نیستن در جامعه ایرانی حداقل و خیلی هم پاپولار نیستن در استان اونتاریو. به هر صورت این اطلاعات فعلا داشته باشین تا برنامه‌های بعدی بیشتر در مورد این صحبت خواهیم کرد. در دنیای وام مسکن ما هفته پیش 2 روز در بانک BMO بودیم. خیلی خوب بود. خیلی دوستان عزیز اومدن. از همه کسایی که اومدن توی شعبه همدیگر رو دیدیم تشکر میکنم. خیلی دیدار خوبی بود. من اصلا نفهمیدم 4 ساعت ها چجوری گذشت. انقدر که عزیزان اومدن رفتن پشت سر هم دیگه خیلی خوب بود. سعی میکنیم این برنامه رو بیشتر داشته باشیم. توی یکی از فعلا دارم با بزرگترین بانک کانادا، رویال بانک آف کانادا، یعنی همون RBC دارم صحبت میکنم که بتونیم 2 روزم با RBC برنامه داشته باشیم به زودی. و همینطور اگر چون دیدم خیلی استقبال شد همینجور با بانک‌های مختلف هم میتونیم بذاریم که شما بتونیم بیاین اطلاعات دقیق‌تر و بهتر و راحت‌تری بگیرید. در برنامه در شهر این هفته به 2 تا موضوع نگاه میکنیم. اولین موضوع ما دزدی از یک خونه در ریچموند هیل هست که پلیس یورک ریجنت ویدیوشو منتشر کرده که من اصلا واقعا مخم داره میترکه که چطور انقدر پر رو 3 تا جوان میتونن بیان بزنن در یه خونه رو بشکنن و برن توش برای دزدی. ببینید این داستان دزدی ها فقط به خاطر اینه که قوانین بیل یا قوانین وثیقه خیلی شله توی کانادا و در دولت آقای ترودو این اتفاق افتاد. خیلی حزب محافظه‌کار داره فشار میاره به دولت و دولت آقای کارنی هم اتفاقا الان دیگه توجه داره میکنه به این مسئله که قوانین بیل رو ریفورم کنن، قوانین وثیقه رو عوض کنن. اینه که ببینیم که دولت جدید چیکار خواهد کرد و امیدوارم که همتون به نماینده‌هایی که رأی دادیم بهشون فشار بیارین که برن توی مجلس حرف بزنن و جلوی این جرم و جنایت‌ها بتونیم جرم و جنایت‌ها رو بگیرن، چون واقعا دیگه قابل کنترل نیستش. یعنی امنیت کل جامعه کانادا رو داره به هم میزنه اتفاقات. مورد دوم این که یک پسر روز پنجشنبه گذشته اگه یادتون باشه، کسایی که در تورنتو و اطرافش هستن یادشونه که یه دونه امرجنسی آلرت اومد روی تلفن‌هاشون که یک مجرمی که یک آدمی رو با چاقو زده توی منطقه ایجکس توی شهر پیکرینگ یا ایجکس پیکرینگ بود فکر کنم، پیکرینگ توی منطقه دورام ریجن، این رو دنبالش هستن و از مردم خواستن که مواظب باشن، برن تو خونه هاشون. تمام مراسمی که کامیونیتی ایونت هایی که تو اون شهر بود همه کنسل شد. داستانی بود که یک پسر 14 ساله که بعدن گفتن 18 ساله هستش با چاقو بدون هیچ دلیلی یک خانومی مسنی رو توی خیابون توی اونجا تو اون شهر با چاقو تو خیابون میزنه و به قتل میرسونه. اون خانم فوت میکنه و پلیس دنبالش بود که پیداش کنه. بعد از 4 ساعت تونستن پیداش کنن، ولی در مدت این 4 ساعت با توجه به پیغامایی که رو تلفن اومده بود
و پیغامایی که پلیس داشت میداد تقریبا تمام شهر رو داشتن تعطیل میکردن که دنبال این مجرم بگردن که خوشبختانه پیدا شد و هنوز هم دلیلش معلوم نیستش که چرا این کارو کرده. هیچ رابطه‌ای بین متهم و مقتول وجود نداره. گزارش پلیس رو با هم می‌بینیم و اخبارش رو. Now, the identity of the victim is still not being released at this time, but neighbors tell us it was an older lady in her 80s. She was a retired kindergarten teacher. It was around 3 yesterday afternoon when she was gardening outside her home on Lynn Heights Drive, a quiet neighborhood in Pickering. She was approached by a stranger and stabbed multiple times. She was rushed to the hospital where she unfortunately died of her injuries. That suspect then ran away eastbound, and the description police first gave was that it was a male, brown. He was wearing a long trench coat, and then it was all hands on deck for the manhunt to try to bring the suspect in. Durham Regional Police called in help from Toronto and nearby jurisdictions. They called in specialty teams. They had K9 units, drones searching this heavily wooded area. And then an emergency alert went out around 5:45 to people across the GTA, telling folks to shelter in place, especially those in the area. The city of Pickering also made the decision to shut down public facilities for the night and all community programming. And then it was around 8:30 at night when police arrested the suspect. And then an hour later, they told us that it was a teenage boy. آره این بود برنامه مکس مانده این هفته. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا هفته بعد، خدا نگهدار.